چطورید بچه‌ها؟ به کانال خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم آلبوم کیری یا کایاری از آفست رو تحلیل و بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ این آلبوم. تولدم نمی‌کنم شمع رو فوت می‌کنم ایزا رو دود شده کیفمو کوک سک میرم بالا گرم بشه سرمایتون. خودم اولین بار وقتی اسم آلبومو شنیدم گفتم اسم آلبومو چرا گذاشتی کیری، ولی بعدش فهمیدم کایاریه، یه نوع اسم آفریقاییه که اسم شناسنامه‌ای خود آفسته. آفست جدیدن با گانا خیلی مچ شده، واسه همینم آلبومش با گانا خیلی شبیه هم بود. کلا رفتارشون و طرز فکرشون و اون چیزی که تو زندگی در نظر گرفتن باعث شده که شبیه هم بشن. این آلبوم کاور جالبی داره. آفست یه جا دراز کشیده، گردنبندای الماسش هم رو گردنشه، 3 تا گردنبند، ریلکس کرده، چشاش هم بسته، داره سیگار میکشه. این آلبوم 18 تا ترک، بریم ببینیم چجوری است. ترک اول انمیز یا دشمنا. چه ترک. این ترک یه ملودی آروم آرامش بخش داره ولی یه حس انگیزشی هم داره. آفست تو این ترک به روابطش با کسایی که براش تهدید یا رقیب بودن میپردازه. تو این ترک یه جورایی داره حس انتقامجویی خودشو نشون میده و میخواد از کسایی که الان براش موندن در مقابل دوستای قدیمی که دشمن شدن مراقبت کنه. یه جمله جالبم تو کاراسش میگه که خیلی قشنگه. میگه خدایا تو منو در برابر دوستان محافظت کن، من خودم به حساب دشمنان میرسم. این جمله آفست نشون میده که بدترین دشمنا از خود دوستای آدم میشن. آفست تو این ترک از فضایی مثل خیانت و تنهایی صحبت میکنه و به این اشاره میکنه که چطور کسایی که قبلا دوست صمیمیش بودن و نزدیکش بودن الان به دشمنش تبدیل شدن. اکثرا هم به خاطر حسادت دیگه. بیتش یه فضای تاریک و غم انگیز داره و ملودیای این آهنگ حس سوال یه آدم خیانت دیده رو میرسونه. کلا آفست تو این ترک در مورد مشکلات و چالش‌های روابطش صحبت میکنه. این ترک مفهومی و خفنی بود. خودم هم دوستش داشتم. ترک دوم پیلز با همکاری NBA یانگ پیلز به معنی قرص هاست. تو این ترک آفست در مورد مصرف مواد مخدر و تاثیرش روی زندگی شخصی و حرفه‌ای خودش صحبت میکنه. این ترک یه نوع اعتراف به اینه که چجوری مواد مخدر میتونه به یه راه فرار از مشکلات تبدیل شه، ولی خود مواد مخدر هم مشکلات جدید ایجاد میکنه. آفست در مورد جنبه تاریک شهرت صحبت میکنه و فشارهایی که به صورت مستقیم و غیر مستقیم از شهرت به سمتش میاد. این ترک یه جورایی هشدار و تلنگر به مخاطب میزنه که مواد مخدر میتونه زندگی آدمو نابود کنه. آفست با تجربیات خودش به مخاطب میگه که من این کارو کردم و این شد نتیجه، شما تکرارش نکنید. کلا ترک‌ها امضای خود آفسته، هم بیتاش هم فلوهای همیشگی خودشه. بیتش هم در این حال که فضای دارک داره یه فضای امیدوار کننده هم داره. ورس یانگ بوی هم حال نمیکنم، فقط میاد گنگ میخونه دیگه. و آفست اومده راجع به یه مسئله خفن حرف زده، بعد تو میای کسچرش میکنی. خدای من جای آفست بودم فیتر کنسل میکردم. بابا چی داری میخونی؟ یه دفعه بهش بگو آقا کسچر نخون، من دارم راجع به این موضوع تو این ترک حرف میزنم. یارو هر چی دلش میخواد میخونه. این که موضوع انشاد اینه، تو راجع به چی دیگه مینویسی. لامصب موضوع اینه، کمتر مواد بزن. این ترک خوبی بود به جز بخش NBA یانگ بوی. ترک سوم پروفشنال به معنی حرفه‌ایه. چه ملودی داره. بیتش که یه سمپل فوق‌العاده داره، ملودیش هم خوبه، دوست داشتم. فلوهای آفست هم که کارو هایپر کرده. تو این ترک هم همونجوری که از اسمش مشخصه، آفست در مورد حرفه‌ای بودن خودش تو مارکت صحبت میکنه. هم میگه کاربلدم، هم فلوهاش هم این داستانو نشون میده دیگه. بیشتر به جنبه فنی و هنری کارش پرداخته و راجع به این حرف میزنه که چجوری به یه آدم حرفه‌ای تبدیل شده. بعدش هم راجع به تعادل بین زندگی شخصی و حرفه‌ای خودش صحبت میکنه و این ترک نشون میده که آفست با وجود چالش‌هاش حرفه‌ای و هدفمند دنبال موفقیت تو موزیکه. ترک چهارم بک این دد مود با همکاری وایفن لوچی. این ترک یه حالت انگیزشی و پر انرژی داره. آفست از برگشتن به حالت قبلی خودش صحبت میکنه. در مورد اون زمانی که تو اوج قدرت و موفقیت خودش بوده و دنبال هدفهای بزرگ میرفته صحبت میکنه. این ترک نشون دهنده اینه که آفست آماده است تا دوباره به قدرت و موفقیت قبلیش برسه. این ترک به مخاطبام انگیزه میده تا اونام به سمت آرزوهاشون حرکت کنن. بیت این ترک هم پر انرژی و انگیزشیه. ایتویتای سنگینی داره. فلوی آفست و وایفن لوچی کارو گنگ کرده. از این ترک هم راضی بودم. تا اینجا آلبوم ترک بد نداشت. ترک پنجم دیفرنت اسپیشیز با همکاری گانا. بیت این ترک هم یه ملودی گیتار آروم داره. کلا فضای دارک و انگیزشی آلبوم حفظ کرده. این ترک به معنی گونه‌های مختلفه. تو این ترک آفست و گانا به تفاوت انسان‌ها، زندگی و تجربه‌های شخصی خودشون اشاره میکنن. میگن همونطوری که انسان‌ها از گونه‌های متفاوتن، شخصیت‌ها و تجربه‌هاشون هم متفاوته. تفاوت و تجربیاتشون اونا رو میتونه به انسان‌های مختلفی تبدیل کنه. در آخر هم در مورد تکامل شخصی و
اجتماعی خودشون صحبت میکنن و میگن که چجوری با این تفاوت‌های انسان‌ها کنار میان و تو روبرو شدن با اونا پیشرفت کردن. یعنی کلا یاد گرفتن تو زندگی که چیکار بکنن. این ترک هم از لحاظ مفهومی خوب بود، بیتش هم خوب بود. ترک ششم بادیز با همکاری JID. بادیز به معنی بدنها یا جسدهاست، تعداد افرادم میشه. میتونه به معنی ضربه زدن به دشمنا و پیروزی تو شرایط سختم باشه. این ترک از همون اول که پلی میکنی وایبش آدمو میگیره. ملودیش هم پیانوه، با فلوی آفست هم کار جمع شده. یه دفعه سینتیسایزهای دارک میاد اون پشت که کارو خیلی خفن کرده. یه ترک خاص، موزیک ویدیوش هم خیلی حرفه‌ای بود. بهتون پیشنهاد میکنم برید ببینید. نسل سوم رپرایی مثل امینمن که JID هم یه خورده سبک رپ کردن شبیه کندریک لامار و امینمه. کلا کلمات و قافیه بندی قوی ایجاد میکنه. فلوش هم که میبینید واقعا آدم لذت میبره. کیکای تند هم داره، زیر صدای الکترونیک داره. تو این ترک بیشتر به موضوعاتی مثل ثروت و شهرت و موفقیت میپردازن. به این موضوع اشاره میکنن که چجوری میتونن بر اساس موفقیت و اعتبار خودشون رو دیگران تاثیر بذارن. این ترک هم یه جورایی گنگ حساب میشه، چون هر دو رپر تو صحبتاشون نشون میدن که قدرتمندن و هیچ چیزی نمیتونه مانعشون بشه. این ترک هم ترک فوق العاده و بی‌نقصی بود. ترک هفتم Love You Down. این ترک نسبت به ترک‌های قبلی فضای ملایم و رمانتیک تری داره که یه حس عاشقانه رو به آدم میده. تو بیت این ترک هم از سازهای سنتی و آکوردهای نرم استفاده شده که اون حس عاشقانه و رمانتیک رو به آدم بده. Love You Down به معنی اینه که وقتی تو یه نفر خیلی بیش از حد دوست داری و میخوای یه مرحله عشق تو جلوتر ببری و طرف تو همه جوره حمایتش میکنی و میخوای اون بخشی از زندگیت باشه. به معنی حمایت تو روزهای سخت و نشون دادن محبت هم هست. تو این ترک همونطوری که مشخصه آفست در مورد روابط عاشقانه و عاطفی خودش صحبت میکنه. در مورد جزئیات احساساتش و عشق ورزیدنش میگه. آفست تو مصاحبه اخیرش گفته بود که من دوست دارم یه زنی کنار من باشه که بهم کمک کنه، همه جوره حمایتم کنه، بچه‌داری بلد باشه، تو کارهای خونه کمکم کنه، مسائل زناشویی رو خوب بلد باشه، که به گفته خودش هیچ کدوم از اینا رو کاردیبی نداشت، به خاطر همین ازش جدا شد و فقط هم به خاطر شهرتشون با هم دیگه مونده بودن. آفست هاوس وایف میخواد، زن خونگی میخواد. این ترک هم عاشقانه بود دیگه، ترک بدی نبود ولی متوسط بود. ترک هشتم رانی داپ با همکاری کی گلاک. بیتش هم لندن آن ترک زده. بیتش پر انرژی و گنگه. توی ملودیش هم یه صدایی رو سمپل کرده. بیتش بیشتر تایپ کی گلاکه. رانی داپ به معنی پیشرفت سریع و ادامه دادن به مسیر موفقیته. یه ترک به شدت انگیزشیه، بیشتر در مورد موفقیت مالی و پیشرفت شخصی صحبت میکنن. تو این ترک هم در ادامه ترک‌های قبلی آفست داره تلاش میکنه که خودش رو به اون موفقیت قبلی خودش حتی بیشتر هم برسونه. کلا بعد از اینکه رابطه آفست با کاردی بی تموم شد، آفست انگار خیلی انگیزه گرفته و از اشتباهات خودش درس گرفته و فقط میخواد بره موفق‌تر شه. کلا صد وجودش رو گذاشته رو موزیک و بیشتر وقتش رو با خانواده‌اش میگذرونه. کلا هر دو رپر تو این ترک میگن واسه رسیدن به هدف‌های بزرگ هیچ وقت نباید از تلاشت دست بکشی و همزمان هم باید با قدرت و انگیزه ادامه بدی. کلا فرمول موفقیت همینه دیگه. این ترک هم ترپ هارد بود و همه جوره خفن بود. خودم راضی بودم ازش. ترک نهم Set It Off. یه ملودی آروم و دارک داره، برعکسش بیسای سنگین و قوی. انقدر بیت این ترک و فلوی آفست خفنه که آدم دلش نمیخواد پاز بزنه. این ترک نسبت به ترک‌های قبلی کوتاه‌تره. سرید آف به معنی شروع یه مبارزه یا رقابته. آفست تو این ترک خیلی پرقدرت و با تسلط صحبت میکنه. میگه من آماده جنگ و چالش‌های بزرگترم، آماده رشدم، آماده اینم که با هر چیزی که زندگی بخواد روبرو بشم. این ترک بیشتر خطاب به دشمنای آفسته و یه جورایی اعلام آمادگی و قدرت میکنه در مقابل اونا. این ترک هم ترک فوق‌العاده‌ای بود، خودم دوستش داشتم. امیدوارم شما هم خوشتون اومده باشه. این آلبوم یکی از بهترین آلبوم‌های امساله. هر ترکی از آلبوم که خودتونم خوشتون اومد واسم تو کامنت‌ها بنویسید. ترک دهم فولجرز. بیس و ملودی اول این کارو دوست نداشتم. کلا یه جورایی سینک نیست. یه ملودی ساده و دارکی داره که خودم زیاد این ترک رو دوست نداشتم. وایبش خوبه ولی خب یه سری جاش ایراد داره دیگه. فولجرز یه برند معروف قهوه است که آفست اینجا ازش به عنوان یه استعاره استفاده میکنه که مثل یه فنجون قهوه هر روز آدم باید خودش رو شارژ کنه و دوباره به سمت هدفش حرکت کنه. این ترک کلا در مورد بیداری و انرژی دوباره پیدا کردنه. کلا ترک انگیزشیه. آفست با استفاده از تجربیات زندگی خودش میخواد به مخاطب یاد بده که چجوری هر روز برای پیشرفتشون دوباره تلاش کنن، دوباره از نو همه چیزو بسازن و شروع به حرکت کنن. از لحاظ مفهومی خفن بود ترک، ولی خب از لحاظ بیتش یه سری جاش ایراد داشت. ترک 11 All of My Hoes به معنی تمام دوست دخترام، تمام جنده هام.
این ترک هم از ملودیای الکتریک استفاده کرده تو بیتش. یه ترپ ملو و پر انرژیه. تو این ترک هم آفست دوباره در مورد روابط عاشقانش با دخترها صحبت میکنه. از تجربیات خودش تو روابط با دخترها میگه. تو این ترک آفست بیشتر دنبال تفریح و اشغاله و کلا داره از زندگی و لایف استایلش و با 10 تا دختر بودن لذت میبره. کلا رپرهای سیاه‌پوست بیشتر دنبال اینن که روابط آزاد داشته باشن و ازدواج نکنن. دوست دارن 10 تا دوست دختر همزمان داشته باشن و ازش لذت ببرن. این ترک هم ترک باحالی بود، دوست داشتم خودم. کدوم پسری از ترکایی که در مورد دختراست بدش میاد. ترک کلا وایب خوبی داره. ترک 12 کالریز. کالریز به معنی همون کالریه. بیت این ترک ترکیب ترپ و سینتزایزرهای الکترونیکه. یه فضای ملو و آروم و در عین حال انگیزشی داره. آفست تو این ترک در مورد زندگی سالم و تغذیه درست صحبت میکنه. تو این ترک آفست از واژه کالری برای اشاره به مصرف بیش از حد و بیوقفه از پول و شهرت و روابط استفاده میکنه. این ترک به نوعی نشون دهنده گرایش‌های افراطی و پرمصرف دنیای مدرن امروزه و تو ادامه با شوخی و سبک خودش میگه که چطور میشه با سرعت به سمت افراط و زیاده‌روی حرکت کرد. این ترک موضوع جالبی داشت، حس و حالش هم خیلی خوب بود. ترک 13 چکمیت اسموث. ملودیش مثل سرود ملی میمونه. تو بیت این ترک از سازهای جاز و بیس آروم استفاده شده ولی بازم پر انرژی و انگیزشیه. آفست تو این ترک با ایهام و هوشمندانه به بازی شطرنج میپردازه و میگه روند تصمیم گیری‌های زندگی و مسیر موفقیت دقیقاً مثل بازی شطرنجه، باید با استراتژی و دقت پیش بری و میگه هر قدمی که برمی‌داری باید هوشمندانه و با فکر باشه. اگه قدم درست باشه یه قدم به موفقیت نزدیک میشی، اگه قدم اشتباه باشه ممکنه کلا بازی رو ببازی. کلا ترک خوبیه، در مورد استراتژی و هدف و برنامه‌ریزی داشتن صحبت میکنه. کلا همیشه پوز زندگی لوکسشون هم میدن تو ترک‌ها دیگه. این ترک هم وایبش خودم دوست داشتم. ترک 14 بک‌اندز فور شو. بیت این ترک هم هیجان انگیز و پر انرژیه، کلا آدمو بلند میکنه. فلوی آفست هم مثل همیشه خفن و پر انرژیه. تو این ترک مستقیما در مورد مسائل مالی و ثروت صحبت میکنه. بک‌اندز به معنی درآمدهای پنهان یا اضافیه که به راحتی به دست میاد. فور شو هم یعنی حتما. آفست تو این ترک از موفقیت‌های مالی و پولی که به دست آورده صحبت میکنه و میگه کلا هیچ وقت از مسیرش دور نمیشه و تو هر شرایطی دنبال درآمد و ثروت بیشتره. ترک‌های آفست کلا در مورد موفقیته. بعد جالبه که یه سری جزئیات هم میگن و چیزایی که با اون پولا خریدن و همین باعث میشه که آدم انگیزه بگیره و بره به سمت هدفش. درسته تو ایران یکم سخت‌تره ولی خب با استفاده از هوش و علاقه خودتون و تحمل سختی‌ها و جا نزدن و اون آینده نگریه که از هدف خودتون دارید میتونید پیش برید و به هدفتون برسید. یکی از مهمترین نکاتی که آدم به موفقیت میرسه اینه که جا نزنه و به تلاشش ادامه بده و نتایج لحظه‌ای رو به چشم چالش‌های برای رسیدن به اون هدف بزرگترش ببینه. این ترک هم ترک فوق‌العاده‌ای بود، کلاً ترک‌های آلبومش خوب بود. ترک 15 پرادا ماسلف با همکاری تز و تاچ داون. به معنی اینه که به خودم افتخار میکنم. بیتش ملودیای الکترونیک داره. صدای تزو این کارو انگیزشی کرده و بیشتر از اون ترکاییه که حماسی و انگیزشیه، نه مثلا به صورت ترپ و گنگ. تو این ترک آفست در مورد خودباوری و استقلال و زندگی لوکس خودش صحبت میکنه. پرادا میتونه به برند معروف پرادا اشاره داشته باشه. آفست تو این ترک میگه مثل برندهای معروف و مشهور تونسته زندگی خودشو بسازه و مثل برند پرادا اونم یه آدم موفق و مشهوره و الگوه برای جامعه. اینم آهنگ ملو خوبی بود، به درد جاده میخوره بیشتر. واسه ریلکس کردن هم خوبه. ترک 16 Never Let Go با همکاری جان لجند. بیت این ترک پیانوی آروم و ناراحت داره. اونم به خاطر موضوع ترکه که راجع به از دست دادن دوستای صمیمیه. تو این ترک آفست از مرگ تیکاف که یکی از اعضای میگوز بود ناراحته و میگه حاضرم تمام شهرت و ثروتمو بدم ولی تیکاف دوباره زنده بشه. که این آهنگ خیلی غمگینه، خودم تاثیر گرفتم ازش. این آهنگ غمگین ترین ترک این آلبومه. منم از مرگ تیکاف ناراحت شدم. تیکاف چند سال پیش به همراه کوئو و چند تا از دوستاشون رفته بودن به یه کازینو. اونجا چند نفر میان و به سمتشون شلیک میکنن و تیکاف هم چند تا تیر میخوره و متاسفانه میمیره. تیکاف رپر با استعدادی بود، امیدواریم که خدا بیامرزتش. کاروس این ترک رو خواننده مشهور جان لجند میخونه که صدای فوق العاده ای داره و کارو خفن کرده. این ترک بدون شک یکی از بهترین ترک‌های این آلبوم بود. ترک 17 Favorite Girl با همکاری تای دالا ساین.
بیت این ترک فضای دنس و شاد داره و کلا ترک عاشقانه و رمانتیکیه. کاروس این ترک با صدای تایدالا ساین فوق العاده شده که استاد ملودیک خوندنه. این ترک یه ترک عاشقانه است که آفست به دوست دختر مورد علاقه خودش اشاره میکنه. بیشتر در مورد احساساتشون و ابراز علاقه به عشق خودشون میگن. از دختره تعریف میکنن و ویژگی منحصر به فردشو میگن. ترک عاشقانه است دیگه. یه جوری دارن دخترها رو خر میکنن که جذبشون کنه. این ترک هم ترک خوبی بود. بریم سراغ ترک بعدی. ترک 18 و ترک آخر این آلبوم Move On. بیت این ترک فضای ملایم و آرومی داره. این ترک در مورد تجربیات شخصی آفسته و بیشتر در مورد عبور از دردها و چالش‌های گذشته‌اش صحبت میکنه. موو آن به معنی ادامه دادن و به جلو حرکت کردنه. آفست در مورد روابط و شکست‌های گذشته‌اش هم صحبت میکنه و کلا در مورد این صحبت میکنه که حتی اگه بدترین اتفاقات تو زندگیت افتاد و بدترین شکست تو خوردی، بازم دوباره باید پاشی و به راهت ادامه بدی. این ترک هم ترک انگیزشی و فوق‌العاده‌ای بود. خودم هم دوست داشتم. کلا این آلبوم راضی کننده‌ای بود. بیشتر ترکاش آموزنده و تجربیات شخصی خود آفست بود. این آلبوم هم واسه کسایی که دوست دارن فقط با آهنگا هد بزنن مناسب بود، هم واسه کسایی که دوست دارن اونا رو به فکر فرو ببره. بی دلیل نبود که این آلبوم به رتبه 1 اپل موزیک رسید. خب اینم از تحلیل آلبوم آفست. امیدوارم که لذت برده باشید. تو کامنت ها واسم بنویسید شما کدوم ترک‌ها رو بیشتر دوست داشتید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، بدرود.